قاتلی که با جذابیتش قربانیاشو شکار میکرد. جوهان سال 1946 در فلوریدا متولد میشه. از کودکی جوهان زیاد اطلاعاتی در دسترس نیست، اما میگفتن که توی یک خانواده فقیر بزرگ شده بوده و سختی زیادی کشیده بوده. اون اولین جرمش رو با دزدی شروع میکنه و با یه اسلحه بدون فروشگاه حمله میکنه و از اونجا مقداری پول میدزده. بعد از مدتی اونو پلیسا پیدا میکنن و به 3 سال حبس محکوم میشه. بعد از اینکه آزاد میشه تصمیم میگیره که به سراسر کشور سفر کنه و در همون حین هم قتلش رو آغاز میکنه. به خاطر چهره جذابی که داشته مردم خیلی سریع بهش اعتماد میکردن. یکی از قربانیاش به نام کارول که باهاش دوست میشه اون مرد رو به خونش دعوت میکنه. بعد رفت آمدهایی که جوهان توی خونه کارول داشته یه روز تصمیم میگیره که اون رو بکشه و با یه قیچی 27 ضربه به اون میزنه و بعدش دختر 15 سالش رو خفه میکنه. در واقع اون الگوی خاصی برای کشتن قربانی‌ها نداشته. گاهی اونا رو خفه میکرده، گاهی بهشون شلیک میکرده، گاهی با چاقو ضربه میزده. همین دلیلی بود که پلیسا نتونن راحت شناساییش کنن. بعد از مدتی وقتی جوهان داشته تو خیابونای فلوریدا رانندگی میکرده، به خاطر تخلف رانندگی مأمور رو متوقف میکنه. وقتی که میخواست دستگیرش کنه، جوهان اسلحه پلیس رو برمیداره و اونو تهدید میکنه و سوار ماشین میشه فرار میکنه. بنابراین پلیس اونو گزارش میده و جلوی راهش رو میبندن و دستگیرش میکنه. بعد از بازجویی مشخص میشه که جوهان همون قاتلیه که مدت‌ها پلیسا دنبالش بودن و متهم به 18 قتل میشه به خاطر مدارکی موجود بوده، اما خودش اعتراف میکنه که 35 نفر رو کشته. و سال 1974 اونو به دادگاه میفرستن برای محاکمه نهایی. وقتی سوار ماشین میشه با پلیسا درگیر میشه و سعی داشته فرار کنه. وقتی که داشته فرار میکرده که از پلیسا به قفسه سینه‌اش شلیک میکنه و در سن 28 سالگی کشته میشه.